شد که یزید ولی فاسق انسان آمد منی خلافت رسول خدا را کست گرفت. دیروز در خدمت شما گفتم 5 عامل را ما میخواهیم بیان کنم که متاسفانه در نظر از ما وقت نمونه که ما تمام عوامل را بیان کنم، چون بحث بسیار گسترده است، بحث بسیار وسیعه. دیروز ما اصلی عاملی که یکی از عوامل مهم را که در خدمت شما سروران عزیز بیان کردم او امی بود که مردم او زمان امت رسول خدا، وصایای رسول خدا را، سفارش رسول خدا را نسبت به فضائل اهل بیت که بیان شده بود، انی تارکم فیکم الثقلین کتاب الله و اطرتی را قبول نکردن. عزیزان من، برادران من، قبول نکردن. امروز میخواهیم دویمه عاملی که سبب شد حادثه عاشورا رونما شونه، عامل بسیار مهم، عامل ساز حادثه عاشورا که سبب شد عاشورا رونما شونه، امام حسین شهید شونه، مردم کوفه خلاف امام وقت خو ایستاده شونه. او کمرنگ شدن معنویت در سوسایتی مسلمان ها در او زمان بود. روحانیت، معنویت، دعا، ذکر، صلات از در او زمان رنگ خو را از دست دادک. یک سوسایتی، یک معاشره که معنویت از بین بره، روحانیت از بین بره. روحانیت نه به عنوان که ما روحانیت هستم، نه، روحانیت یعنی معنویت. خدا از کارهای اجتماعی، فرهنگی، فردی، خانگی تمام خدا کنار گذاشته شد. اون مگه کم رنگ شدن معنویت. مقام معظم رهبری که این فرد آگاه یک دیدگاه دیگه در او زمان داشت به عنوان عبرتهای عاشورا، میفرماید دور شدن از ذکر خدا، کم رنگ شدن معنویت و مصداق اتم و مصداق کامل معنویت که از نماز دور شدن در او زمان ما مشاهده مونیم. و همین چیز سبب شد که مردم امام وقت خو را از یاد خو برد و حادثه عاشورا رونما شد. در یک معاشره که معنویت از بین ببره، اونجی نفس زکیه کشته شونه و نفس زکیه به شهادت رسیده شونه، اونجی مردم تصفیه مس نموشه، تماشایی موشه، نه فقط تماشایی بلکه در خلاف یزو فرد نفس زکیه قیام مونه. و تبع الشهوات، وقتی ذکر معنویت نبود از او بعد شهوات ما یزانی من جایگزین میشه، منی اعمال انسان، کردار انسان، منی از جامعه یا منی از سوسایتی. لذا امروز میخوایم درباره معنویات عرض کنم که چطور شد که معنویات در او زمان کمرنگ شد و حادثه عاشورا رونما شد. حادثه عاشورا رونما شد. برای این مطلب چند مقدمه را باید ما و شما متوجه شدیم. لذا اولین چیزی که اولین استپ ما در خدمت شما میخوایم بگم، انقلابهای دنیا را باید مورد بررسی قرار بدیم. از بعد حضرت آدم علیه السلام تا امروز انقلابها که در دنیا صورت گرفته، دو نوع انقلاب در دنیا صورت گرفته، یک انقلابهای الهی، یک انقلابهای غیر الهی. انقلابهای الهی را پیامبرها، انبیاء علیه السلام به صورت حضرت نوح علیه السلام، به صورت حضرت موسی علیه السلام، به صورت حضرت عیسی علیه السلام و به صورت بعثت رسول گرامی اسلام ختم مرتبت حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم صورت گرفت. اینا رو میگن انقلابهای الهی. در مقابل چین انقلابهای غیر الهی هم در دنیا به وقوع پیوست، مانند انقلابهای لینین و مارکس و فلان انقلاب فرانسه و غیره. فرق اساسی انقلابهای الهی و فرق انقلابهای غیر الهی دمزی است زنی من که انقلابهای الهی تمام محوریت چی، مرکزیت چی، او مادیگرایی بود، دنیاگرایی بود، منافع شخصی بودن. حتی اگر کمونیسم توخ کنی، حتی اگر سیکولاریسم توخ کنی، حتی هر انقلابی غیر الهی رو توخ کنی، اینها تمام شی محوریت یا زینا تمام موارد دنیا بوده. دنیا اگر زیاد خوشبین باشیم، بسیار خوشبینانه توخ کنیم به طرف انقلابهای غیر الهی، امی بوده که برای رفاه دنیای مردم اینها انقلاب کردن. و الا اینا تمام شی اکثر شی برای جیبهای خو، برای منافع شخصی خو، برای فقط دنبال خودی از خود خو بودن، انقلاب ها را در راه انداختن. لیکن انقلاب های الهی را که توخ کنی، انقلاب های الهی یعنی که ارزش های الهی را زنده کردن. امروز ما این چیز را دقاتی گفته میتونیم، منی آموزه های اسلامی، منی سیره معصومین علیهم السلام است. سیره معصومین که میگم انبیاء علیهم السلام هم شامل میشه. ایه که او اگر این انقلاب های الهی نبود،
او ارزش ها و او ویلیوز و او اقدارها که امروز در دنیا قایم و دایم است و مردم طرف از توجه مونه، اونها ناپید میشد و اونها از بین مورفتک، اصلا نام و نشانی از اونها نبود. مانند ایثار، مانند قربانی، مانند فداکاری، اینها ارزش های الهی بودن که از کانال انبیاء علیهم السلام ای انقلابات، ای ارزش ها سرچشمه گرفته و من دنیا آماده. اگر این انقلاب های الهی نمو بود، نامی از این ارزش ها نمو بود. از زانی من، برادران من، سروران عزیز، من قرآن مو میخوانی فلسفه بعثت رسول گرامی اسلام را چطور بیان منه و زبردستم بیان منه. ولقد بعثنا فی کل امت رسولا، ما برای هر امت یک رسول، یک نبی ما فرستادم، مبعوث کردم، مبعوث به رسالت کردم که ان اعبدوا الله، که خداوند متعال را اینا بندگی کنه و خدا را عبادت کنه. واجتنبوا الطاغوت، طاغوت را اینا کسته کنار بیله و طاغوت اینا دوری کنه. تمام انبیاء علیهم السلام آمادن عزیزانی من، برادرانی من، تا بشر را که کد خدا از خدا دور بده، کد خدا آشتی کنه، کد خدا نزدیک کنه. من انقلاب های الهی مو می چیز بسیار زیاد مشاهده مونیم. من دیگه انقلاب های غیر الهی مو فقط مادیگرایی را مشاهده مونیم. لیکن انقلاب های الهی مانند انقلاب انبیاء علیهم السلام، مانند انقلاب خود رسول گرامی اسلام امی بود که انسان رو میخواست که خدا آشتی کنه. یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی الله، و داعیا الی الله باذنه و سراجا و منیرا. که ای نبی ما تو را رئی کدم، رسول به عنوان رسول فرستادم تو را، شاهد باش که تو شاهد هستی، مبشر هستی، بشارت میدی، و نذیرا و انذار میدی، ترس میدی دنیا را، و داعیا الی الله، به طرف پروردگار عالم، ورم باذن پروردگار عالم. و تو سراج هستی، منیر هستی، تو چراغ بسیار روشن هستی، چراغ بسیار روشن هستی. وقتی که مو انقلاب های الهی را که توجه منی از زانی من، این نکته بسیار توجه کنین. امکان داره در ذهن شما اشکال هم باید، امکان داره در ذهن شما یک سوالی هم ایجاد شونه، اعتراضی باید. تمام انقلاب های الهی که انبیاء علیهم السلام او مردم را به طرف خدا گفت دعوت بده، داعیا الی الله کنه. هیچ پیامبری وعده نان کس طرح انسان ها را نداده که ما آمدم فقط شمور برای ازی که وعده میدم که شمور نان بیدم. هیچ پیامبری نماد که وعده مسکن بیده، خانه بیده که ما تو خانه میدم. هیچ پیامبری نمادن که مردم را بگه دعوت بیدم به طرف ازی که از این بعد ما آسایش دنیا را به سو تعویل میدم. البته پیامبرها یک جامعه را میخواست درست کنه، یک حکومت های را درست کنه که در ضمنش این چیزها موجود باشه، اقتصاد مردم توجه دلاو شونه. لیکن هدف اصلی پیامبران پروردگار عالم بر ازی بود که اونها را به طرف خدا دعوت بده، به طرف ازی تقرب پروردگار عالم دعوت بده. کارهای دنیوی را باید خود انسان ها باید انجام بده، کارهای اقتصادی خود انسان ها باید انجام بده. قسط و عدالت را خود انسان ها باید در منی معاشره و منی سوسایتی خو باید پیاده کنه. پیامبران دعوت میدادن به طرف خدا، فقط دعوت میدادن، به طرف معنویت دعوت میدادن که خود مردم قیام کنه به قیام قسط و عدالت، مردم قیام کنه. عزیزان من، سروران عزیز، انا ارسلناک بالبینات و انزلنا معهم الکتاب، ما تو را بسیار با روشنی، با دلایل روشنی ما تو را فرستادم برای انسان ها، برای دنیا. و انزلنا معهم الکتاب، ما امرای از اینا تو دلایل ما کتاب را همراه تو رای کردم، قرآن را رای کردم که منی انسان ها راه نجات انسان ها بیان شده و او بهترین نکته که راه نجات انسان ها است او معنویت است و او یکی در زندگی خو شما خدا را لمس کنی و خدا را بایریم، خدا را بایریم. والمیزان، ما رای کردم تو را همراه کتاب، والمیزان رای کردم لیقوم الناس بالقسط، تای کارا وقتی که مردم کتاب را بخونه، میزان متوجه شونه، لیقوم قیام کنه، برای قسط و عدالت قیام کنن، برای از اینکه گوجه اگر ظلم میگرنه برای خلاف ظلم آواز بلند کنه. ما برای ازی که قیام کردم. عزیزان من، سروران عزیز،
لذا ما اینجا یک نکته اینجا میخوایم بگم که دین اسلام مبعوث به رسالت که رسول گرامی اسلام شد، اهل بیت علیهم السلام آمد، هدف اصلی و پریارتی اول چی، ترجیحات اول چی بود که انسانها را ببره به طرف خداوند متعال، به طرف ذات پروردگار عالم ببره، دعوت به توحید بده، لا اله الا الله، قل لا اله الا الله تفلحوا، لا اله الا الله بخوانید تفلحوا، تا فلاح حاصل کنین. وقتی خدا در وسط آمد بسیاری از مسائل های اجتماعی و فرهنگی و اقتصادی و امنیتی انسان ها هم درست میشنه، لیکن مرحله اول باید توجه دلاوزشنه که به طرف خدا باید آگاهانه به طرف پروردگار عالم باید. این مگه معنویت هدف نهایی انبیاء علیهم السلام و اولیاء و بزرگان می بوده، پیشوایان ازمو که به طرف خدا کسته ببره انسان ها را آشتی دلاو کنه به طرف خدا، آشتی دلاو کنه. و مومن گرنی امام علی علیه السلام مناجاتی بسیار مهمی در مفاتیح الجنان هست که مولای یا مولای انت العالم و انا الجاهل و هل یرحم الجاهل الا العالم. یک عجیب معنویات را برای انسان ها پیش مونه. خود دعای کمیل که غوغای از عرفان است او را برای ازمو شما پیش مونه. دعای 15 دعای پوزدگانه امام سجاد علیه السلام اور هم پیش مونه. لذا مو ای ایدئولوژی از مستقی عقیده از مستقی جهان بینی از مو ایدئولوژی از مو ورلد ویو از مو فقط و فقط ای باشه که مو پرچم توحید را در دنیا باید بلند کنیم، زیر پرچم توحید مو باید زندگی کنیم. لذا رفاه مردم، آسایش مردم از لحاظ دنیوی بله صحیح است، لیکن همراه معنویت باید باشه، همراه معنویت باشه. و الا اگر منهای معنویت باشه، اگر معنویت نبود دیگه ما او رفاه و آسایش مو نیاز نداریم. و امیر رفاه و آسایش بود فقط که همراهش معنویت نبود که حادثه عاشورا رونما شد. عزیزان من، اصلاح وضع سیاسی رو ما قبول داریم، بله. اصلاح وضع امنیتی رو ما قبول داریم، بله. همراه معنویت به تنهایی ما قبول نداریم. در دنیای جهان میگن امنیت ها هست لیکن معنویت نیست. انسان ها دزو امنیت که زندگی مون طرف خدا سفر نمونه. زانی من، برادرانی من، هم غم دنیا، امنیت دنیا هست، خوب چیز است، همین رو قبول داریم، لیکن همراهش باید ای باشه که انسان طرف خدا بره، طرف خدا بره. توسعه تکنولوژی بسیار خوب چیز است، ما قبول داریم، بسیار ضروری در دنیا، لیکن هدف نهایی نیست، هدف تارگت اخیر نیست. باید تکنولوژی تا از ما باید همراه معنویت باید باشه. فضای مجازی از ما باید همراه معنویت باشه. سوشال میدیا از ما باید همراه معنویت باشه. ساینس از ما باید، علم ساینس ما همراه معنویت باید باشه. تمامی از این چیزها بدون معرفت، بدون معنویت راه و روش انبیاء علیهم السلام نبوده، نه راه و روش امام های معصومین علیهم السلام بوده. توجه دلاو متوجه مکدن، حتی کمک به غربا هم مکدن، همراه معنویت بوده. زانی من، نگاهی چی؟ نگاه خدایی بوده، نگاهش نگاه توحیدی بوده، نگاهش نگاه آخرتی بوده، نگاهش نگاه کمال انسانیت بوده که در ازو کمال انسانیت که خداوند متعال مو شمور خلق کده، مو دزو باید برسیم. مو باید دنیا را، کارهای اجتماعی خو، کارهای فرهنگی خو را، کارهای سیاسی خو را، تمام کارها را مو باید بر ازی موقوف کنیم، متوقف کنیم که معنویت را باید طرفش توجه دلاو کنیم. معنویت باید خداوند متعال باید منی کارهای از مو. اگر منی کارهای از مو خدا نبود، رنگ خدایی کارهای مو نداشت، زانی من، هر امنیتی که باشه او موقتی است و تمپرریه. چرا؟ چون که خدا که نبود اونجی جیب مایا، اونجی ریاکاری مایا، اونجی نام و نمود مایا، اونجی یک بلوک دیگه از مسائل های دنیا مایا. خود ذات رسول گرامی اسلام را اگر ما انقلاب شد توخ کنی، یک انقلاب عظیمی که بیده 23 سال زحمت کشید و انسانها را آورد که امروز دنیا چش آفتر و آبادی در و مسلمان زیر دمنی دعاها، منی کارهای خو امیر مگه که مو خدا را قبول داریم، مو رسول خدا را قبول داریم. آزان در و به خاطر انقلاب عظیم پرورده، عظیم رسول گرامی اسلام بود که 23 سال اونا انجام داد. ارزش ها را اونا زنده کرد، اقدار ها را اونا زنده کرد، ویلیوز را امیر رسول گرامی اسلام زنده کرد. بسیار ضروریه ای ویلیوز طرفش توجه دلاو داده شونه.
معیارهای زندگی اسمو، اصولهای زندگی اسمو اگر ویلیوز باشه، مقدارها باشه، ارزشها باشه که اهل بیت علیهم السلام برای اسمو پیش کرده، یا خود انقلاب رسول خداوند متعال رسول خدا صلی الله علیه و سلم برای اسمو پیش کرد، اگر ما اونا را ایجاب کنی و اینا را دنیا اگر اونا را اختیار کنه، بسیاری از مسائل ها حل میشه. و در زمان رسول خدا که او زمان جاهلیت بود که دیروز در خدمت شما گفتم ارتجاع، یعنی بعض از امت مسلمان ها امت رسول خدا رفتن به طرف زمان جاهلیت، رسم و رواج های جاهلیت را انتخاب کردن و رسول خدا در زندگی خو او ضد ارزش هایی که در او زمان حاکم بود بر جامعه از او زمان جاهلیت، رسول خدا کرد انقلاب خود در خلاف از مبارزه کرد، انقلاب کرد و اونها را زیر و رو کرد. یکی از او ضد ارزش ها که خلاف معنویت هم بود، او نجات پرستی بود، رسیزم موگی چی موگی او بود، نجات تبعیض نژادی بود، تبعیض قومی بود در او زمان. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در خلاف ازی آواز کست بلند کرد. وقتی اونا رو گفتن که چرا بود پرست است، گفت آبا و اجداد از ما بود پرست است، آبا و اجداد ما بود پرست، مو از آبا و اجداد خو میقید، احکام زور رسم و رواج زور مو باید زنده بینیم. و مردمی او زمان اصل جاهلیت به عزیز ضد ارزشی اونها مبتلا بودن. اماد رسول خدا ایره میخواست گم کنه. دوم چیزی که تکاثر بود، مال و اموال و اولاد، اینها به عنوان یک ارزش حساب میشد. مال هر کس زیاد داشت و صاحب ارزش بود که امروز من جامعه اسمو این چیز مشاهده میشه. و کسی که جمعیت چیز زیاد بود، اقوام چیز زیاد بود، اونجی اونا کسته منیزو معاشره منیزو زمان به عنوان یک ارزش دیده میشد. و رسول خدا در خلاف از ضد ارزش انسانی که فقط مال را توخ کنه، اموال را توخ کنه، اولاد را توخ کنه، قبیله را توخ کنه، طایفه را توخ کنه، قیام کرد. زانی من برادرانی من، امی قدرت دولت بود، قدرت پیسه بود، ارزش ضد انسانی بود. گفتن چرا رسول خدا چرا از یک بادیه نشین یک غریب فرد را انتخاب کرد و پیامبر گرامی اسلام جور کرد، پیامبر جور کرد؟ چرا از منی از مو ثروتمنده ها نکرد؟ تکاثر، الحاکم التکاثر، سوره برون بخونین که چی موگه برش. من یک جامعه اگر فقط تکاثر مات، فخر و مباحات برای ازی باشه که دولت را اینها معیار قرار بده، پیسه را معیار قرار بده، جمعیت خود معیار قرار بده که مو جمعیت از مو زیاد است، مو تعداد از مو زیاد است، مو طایفه مو تعداد چیز زیاد است، اونور اگر معیار قرار داد مشکلات ایجاد میشه. زانی من سروران عزیز، خودون چی میگفتن امی کفار زمان جاهلیت؟ رسول خدا وقتی میگفت لا اله الا الله تفلحوا، میگفتن قالوا انؤمن لك واتبعك الارذلون. مو میگفتن اونا که مو دستو ایمان بیری که پابرهنه ها تو را حمایت من وستو پیروی من، یعنی فقرا کنار رسول خدا قرار گرفته بود. چرا کنار است؟ تو امرا قرار نمیگیره، امیرا قرار نمیگیره، پیسه دارها قرار نمیگیره. این ارزش در او زمان بود و ارزش ضد انسانی بود، ارزش ضد اخلاقی بود، هم از لحاظ اجتماعی هم از لحاظ فردی اخلاقی. رسول خدا خلاف ازی قیام کرد، خلاف ازی قیام کرد. بدبختی رو توخ من تاریخ وقتی میخوانی امی زمان جاهلیت مردم رو مبردن در قبرستان که توخ کن قبرستان ازمو پور از افرادهای ازمو است، یعنی برای قبرستان خود تا فخر و مباحات داشتن، تکاثر داشتن. گفت مو جمعیت مو زیاد است، مرده های ازمو زیاد است. ای دو زمان حاکم بود زمان جاهلیت. و امی تغافل و امی رسم و رسوهای جهالت انسانهای او زمان رس خدا دور کردد، بود پرست جور کردد. رسول خدا آمد گفت دوباره شما باید به طرف فطرت خود باید باین. عزیزان من، برادران من، رسول خدا مبارزه کرد به نجات پرستی که عجم را بر عرب و عرب را بر عجم، سیاه را بر سفید، سفید را بر سیاه کدام فوقیت نیست. یعنی اونا برای خود یک دیگه خو ترجیح نداره، ترجیح فقط و فقط داره تقوا و ای که خدا نزدیک باشه، معنویت داشته باشه. عزیزان من، میلاک تقوا هست. رسول خدا دمصد حدیث بیان من بریزنا کلام مگه کلکم بنو آدم
شما از بنی آدم هستین، خلق من تراب و تین. شما از خاک خلق شدین، شما از تین کسی خلق شدین. از مسئله قومیت و از مسئله نجات پرستی و از مسئله ازی که آبا و اجداد از ما اینتر بوده است، نه بپریزید. اگر اونا صاحب ارزش بودن، صاحب ویلیو بودن، صاحب اقدار بودن، شما او قبول کردین، هیچ اشکالی نداره. عزیزان من، برادران من، آمدن رسول خدا که طلبی مبارزه کردن، معیار دو زمان قرار گرفته بود، او آمد که رسول گرامی اسلام مبارزه کرد. لذا وقتی ما توق منی ارزش های الهی را منی آموزه های دینی و سیره معصومین علیهم السلام، ما چند ارزش ها را مد نظر میگیری. کم شما میخوایم در خدمت شما بگم ایمان به پروردگار عالم داشت که اولین چیزی همیه که ایمان به خدا داشته باشیم. که نهج البلاغه منی اولین خطبه های خو بزرگی خداوند متعال، عظمت خداوند متعال، علمی که رشد آور باشه. اینها ارزش های الهی اینمی است زن من: ایمان، تقوا، جهاد در راه خدا، علم رشد آور. نه همه علمی که انسان رو به طرف خداوند متعال ببره. بعضی از علوم است که انسان را موقع که متوقف منه بر ریا و ریاکاری که است تکبر متوقف منه. لذا در زمان بعد از زمان پیامبر گرامی اسلام که وقتی مورد تزیه قرار میدیم، مورد تحلیل قرار میدیم، این علایس مونیم شیره میگنی معنویت رنگ خوره میده. وقتی رنگ خوره داد مو باید بررسی کنی که چی چیز شد که معنویت رنگ خوره از دست داد بعد از رسول گرامی اسلام. اینجا موقع که معنویتی که بعد از زمان پیامبر گرامی اسلام از بین رفت، او علت چی؟ علت سیاسی بود. علت سیاسی بود، علت فرهنگی بود. در زمان پیامبر اسلام مسابقه بود برای اینکه کدام جهاد کنند در راه خدا در کارهای خیر. لیکن در زمان بعد از رحلت رسول گرامی اسلام این مسابقه و این مقابله از بین رفتک. به خاطر چی؟ به خاطر انحراف سیاسی و انحراف فرهنگی. ارتجاع صورت گرفت، برگشت رفتن به طرف زمانه جاهلیت، امو چیزار که ما در خدمت شما گفتم، امو نجات پرستی، همو تکاسر، امو قبیله‌ای نظام دوباره در رواج پیدا کرد در زمان بعد از رسول گرامی اسلام. بسوی متاع و دنیای ناچیز بسیار زیاد فکر شد. تا دیروز افراد خواص امیر دنیا بود. امروز در زمان امام علی علیه السلام و دیگر ائمه اطهار علیه السلام اینا اسیر دنیا شدن، اسیر پیسه و پول و زر شدن. بعد از وفات حضرت گرامی رسول خدا ای شد. مشکل اساسی حکومت امام علی علیه السلام هم امی بود. از زن من امی بود، امی دنیا پرستان بود، خودغرضان بود، منافع پرستان بود که طرف جیب خود توجه میدادن. و شما اگر تو کنید نهج البلاغه بیشترین خطبه ها چی برای مذمت دنیا بیان شده، نقشه کشی مونه او زمان را که مردم در دنیا مبتلا بود و مقام معظم رهبری چقدر جانانه تعبیر مونه که حتی عدل و زهد علوی، یعنی امام علی علیه السلام حتی عدل شیم نتوانست مردم را به طرف ارزش های اخلاقی بیره، به طرف معنویات بیره. موج مخرب دنیا پرستی را مهار کن، از بین ببره. حتی تقوای علی علیه السلام هم نتنست، واقعا نتنست. و خبر است که قتل فی محرابه لشدت عدله، نه که مردم را عدالت علی بیره به طرف معنویات، به طرف خدا،
بلکه به خاطر امزی عدالت در محراب امام علی علیه السلام را مردمی او زمان امت رسول خدا به شهادت رساندن. انحراف سیاسی سبب شد از آن من برادران من که مردم معنویت را در او زمان از دست دادن. انحراف سیاسی بسیار ضروریه که ما مسائل سیاسی او زمان را مورد تجزیه قرار بدیم، مورد انالایز کنیم، چی را تحلیل قرار بدیم که چی سیاستی در او زمان صورت گرفت که معنویت از بین رفت. و امیدوار هستم که فردا آخرین شب از ما و شما است در عزیز مجلس از ما بتونم انحراف سیاسی را نقشه کشی کنم، تصویر کشی کنم برای شما که چطور شد انحراف سیاسی آمد جامعه اسلامی را گرفت، در بر گرفت و معنویت رنگ باخت، معنویت روحانیت از بین رفت و مردم در دنیا پرستی مبتلا شد و نواسه رسول خدا را در او دردناک حالت به شهادت رساند. امروز نمیتونم این مطالب را به خدمت شما تفصیلا بیان کنم چون مطالب کم دقیق. لذا از آن من ما باید توجه داشته باشیم. ما حادثه عاشور باید انزی انگل و انزی نگاه و انزی دایرکشن هم باید توخ کنیم و نشنه که دمزی سوسایتی از ما اینمی چیزها که در تاریخ 14 سال بود عالم باشه تاریخ خود تکرار کنه و ما شما غافل باشیم از این سچویشن و از او حالات و از او مسائل هایی که در امور در گیر مونه. و ما خود مشاهده است که در او مینگرنم که او مردمی از ما حتی دنیا را اگر تو کنیم بطوری اورال بسیار کلان تعبیر مقام وزم رهبری تکنولوژی است جاهلیت، تکنولوژی است لیکن به جهالت است، متصل و همراه جهالت است. جهالت تکنولوژی و جهالت پیشرفته امروز در دنیا ما و شما مشاهده مونیم. اگر این جهالت پیشرفته در دنیا مورد نقد قرار بگیره، مورد اعتراض قرار بگیره، مورد تزیه قرار بگیره، بسیاری از ما و شما مای به طرف واقعا او ارزش های اخلاقی که سیره معصومین برای ما پیش کرده ما اونا را اختیار منی، حتی دنیا اونا را اختیار منه و دنیا گلی گلزار میشه و ما عقیده داریم که امی ارزش ها به طور اتم به طور کامل در ظهور امام زمان علیه السلام محقق میشه، جلوگر میشه و خود نشون میده. وقتی خود نشون داد دنیا امن و امان میشه که از تو حتی یک فقیر مود در زمان حکومت جهانی امام زمان علیه السلام ما نمیگرنیم. گو کس پیسه اگر نیاز باشه بور از جیبی گو کس میگره و از او بعد دغمش هم نمیشه و خوب شد گرفتی تو. چرا؟ چون که ارزش ها صحیح ارزش ها اونجا محقق میشه، خود نشون میده. این تکنولوژی همراه جهالت این ختم میشه. زنی من امروز تکنولوژی است، علم ساینس است، کمونیستای مارکسیسم باید هر چیز را مطابق علم ساینس مو پیش ببری. نه زنی من او فایده نداره. همراه معنویت باشه. لذا در او زمان انحراف صورت گرفت، انحراف سیاسی و این سبب شد معنویت از بین بره. وقتی معنویت از بین رفتک خدا را کنارشتن، دنیا آمد، شهر رای آمد در وسط ممارسات و انسان ها که خواص بودن در مقابل امام حسین علیه السلام استفاده شد. لیکن در مقابل شی وقتی متوق منی اصحاب باوفا و یاران باوفای ابو عبدالله علیه السلام چی من جوانان بنی هاشم، چی من فامیل های ابو عبدالله علیه السلام در سرزمین کربلا، چی دیگه اصحاب حبیب ابن مظاهری و انسان ها اونها او ارزش اخلاقی رو و او معنویت را داشتن. زنی من برادران من که در شب عاشور راوی میگه که از یک طرف توق منی که گانه، یک طرف دول است، ناچ است، شرابخوری است، از یک طرف مومن گنی که آواز زنبور درو معنویات است. سبحان الله سبحان الله است. البته سبحان الله همراه آگاهی، بیداری، شعور، عبادت با آگاهانه. امروز ما نیاز داریم آزاداری از ما آگاهانه باید باشه. امروز ما نیاز داریم ماتم از ما آگاهانه باید باشه، جلوس های از ما باید آگاهانه باشه. هر سینه‌ای که ما، هر ماتمی که ما مونید سینه خود میزنی او در روی دشمن ها، در روی منافقین، در روی استعمارها که استثمار مونه جوان ها را در روزنا یک چپلاق باشه و اونها متوجه شدن و ما بیدار شدیم، سازش های از ما متوجه شدیم. و الا اگر آزاداری برای آزاداری شد، آزاداری را فقط و فقط ما هدف خیال کردیم، نه یک وسیله خیال کردیم، امروز آزاداری از ما رنگ های خور تبدیل مونه. یعنی من به خرافات و بدعت ها
که اگر تو در خلاف یک بدعتی از عزاداری گپ بزنی تو مگه در خلاف عزاداری گپ میزنی درو. خب امیدوارم که مطالبی که گفته باشم برای شما عزیزان و جوانهای عزیز و برادران که تشریف دارین در اگوخانه مفید ثابت شده باشه. چند مختصر مطلب درباره مصیبت علی اکبر علیه السلام بکن. در روایت است از زن من حضرت زینب کبرا سلام الله علیها یک نظر خاص نسبت به علی اکبر علیه السلام داشت و اون محمد فرزندان که شهید مشنه برای فرزندان خو حتی از خیمه هم بیرون نموشه و جعفر که شوهرش است در مدینه نرفته بود کور است وقتی میرسه میگه ما شنیدم ای زینب که وقتی اون محمد فرزندانم شهید شد تو حتی از خیمه هم نمادی. تو روح بلند عزت زینب تو میگه آن ما نمادم به خاطر از اینکه در تاریخ ثبت نشنه، به خاطر از اینکه امام حسین برار ما امام وقت ما امام زمان ما کسته در دلش یک شرمندگی احساس نکنه، در فکر ذهن خو یک شرمندگی احساس نکنه که فرزند خواهر ما فرزندان شهید شده. ما باید اونجی روح بلند خو باید نشون میدادم. لیکن علی اکبر علیه السلام را که سنبال کرده بود خبر بود که خلقا و خلقا این شبیه پیامبر گرامی اسلام است و هر وقت که اینها محسوس میکردن نیاز میکردن که پیامبر را استشمام کنه بویش را و نگاه کنه علی اکبر علیه السلام را توق میکردن بوی میکردن. و من تاریخی هم ثبت است که تمام اصحاب که میخواست برن به طرف مقتل امام حسین اجازت میخواست امام حسین ټال مټول میکردن نه توی تری تو فلانی تو نرو. لیکن وقتی واری نوبت به جوانان بنی هاشم میرسه از تمام اول علی اکبر علیه السلام میگه ما باید برم اول فرزندی استم تا تاریخ باید ثبت شده میگه بر فرزندم بدون کدام چون و چراغ است میگه برو. این میگه معنویت، این میگه ای که خدا در وسط است. علی اکبر علیه السلام ما استمام خدا حافظی مونه گردی علی اکبر علیه السلام حلقه میزنن بیا حلقه میزنن گریه مونه حتی اینجا امام حسین علیه السلام کی اجازت داد بدون کدام چون و چرا دستمال از جیب خبر بسیار شدید گریه مونه میگه خدای تو شاهد باش که خلقا و خلقا ما غلامی را یک جوانی را طرف مقتل رایمونم که واپسیش معلوم است که نمایه. ما علی اکبر بریز الجنا سوار مونه هی که طرف مقتل موره امام حسین مانند یک پیر یک بابای پیر یک پدر پیر طرف دنبال علی اکبر علیه السلام کیست مور. علی اکبر پشت تو کنه میگه پدر گرامی چرا ترمونی درو چرا مایی درو اگر موگی خو ما نرم میگه نه فرزندم برو لیکن یک چیز بگم ما پدر هستم خدا کس نصیب نکنه که یک پیر بابا میگه نه بچه‌شی و مانند علی اکبر که خلقا و خلقا مانند رسول خدا از طرف مقتل درو موره بیل که ما قد و بالای تو نگاه کنم علی اکبر علیه السلام علی اکبر مورا منی مقتل رئیس میخانه فریاد میزنه که ما فرزند حسین است ما از خاندان ذوالفقار تعلق دارم از خاندان علی مرتضی تعلق دارم. جنگ شروع میشه جنگ من چندین نفر به جهنم واصل منازعان من برادران من یک لحظه یک تشنگی که است بر علی اکبر علیه السلام غلبه من ما طرف علی امام حسین ما مگه فرزندم چی شد مگه یا ابا یا ابتا تشنگی بر از ما غلبه کرده تشنگی بر از ما غلبه کرده. بعضی روایات است که امام حسین علیه السلام انگشتر خود بر دهانش میله که تا او تشنگی ختم شنه. بعضی روایات ایرم مگه خدا قیامت منظر است زبان خلی امام حسین به زبان علی اکبر میگذاره امی لحظه ای که امام حسین زبان خو بر زبان علی اکبر میگذاره یعنی میله علی اکبر بدنش لرزه میگیره که ای بابا جان ای آبتا تو از مکه درم زیاد تشنه هستی تو از مکه زیاد تشنه هستی تو از مکه زیاد تشنه هستی برو فرزندم برو یک لحظه بعد تو به حوض کوثر موری سیراب میشی از دست رسول گرامی اسلام از دست جد امجد خوب باز از آن گرامی رسول امام علی اکبر مور به طرف مقتل جنگ من چنان جنگ من مردم خیال ذوالفقار هم ده از هر چهار طرف حمله من یک نفر مایا به سر علی اکبر یک برچی میزنه یک نیزه میزنه یک آواز دردناک بلند میشنه یا بتا علیک منی السلام آخر السلام من یا پدر گرامی
अली इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम माया जन मानंद उकाब दर बालीन अली अकबर अलैहिस्सलाम अज किनारे खैमा ज़ैनब कुबरा दरो निगाह मुना आई खुदा तो मन बेतरफ अली अकबर एक वक्त तो न बेतरफ इमाम हुसैन बरादरश एक यास ना उम्मीदी एक ज़ाफ एक हुज़न एक मुसीबत अजीम बरसर इमाम हुसैन हमदा माए बेतरफ इमाम हुसैन खुद बरबाली अली अकबर मिंदज अल्लाह अल्लाह वा नूर दीदे बरादर तू शहीद चुदी बरादर या कमर बनी हाशिम या जवानान बनी हाशिम बा इनको मकी बरादर इमाम हुसैन जनाजर मुबर बेतरफ खय्याम अला लअनतुल्लाह अलल कौम ज़ालिमीन व सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लिब यनक़लिबून। परवरदिगारा इन खलील इबादत रज़मा बिकरमत कबूल भी फरमा। परवरदिगारा ये आज़ादारी रज़मा बिकरमत कबूल भी फरमा। खुदाया बीमारान इस्लाम उन्हें इल्तिमा से दुआ कदन खुदाया शफ़ा इनायत भी फरमा। मजलिस अज़ीज़ान अगर कुदम मरीज़ अस्ता खुदाया शफ़ा इनायत भी फरमा। खाहराय अज़ीज़ अज़मो बसियार ज़्यादा इल्तिमास दुआ कदन दर्दमी बख्तस्तन खासकारी नदरन बाज़ मगर जादू शुदा खुदा इनहारा भी रिश्ते इज़्दिवाज मुंसलिक भी फरमा। मारिफत अहल बैत अलैहिस्सलाम मोर नसीब भी फरमा। किरदार हज़रत अली अकबर ब्रेज जवान हाइज़ मोर नसीब भी फरमा। शुहदाए अज़ीज़ मुदरजातश आली तर भी फरमा। बेशुहदाए करबला महशूर भी फरमा। मुसाफिरीन इस्लाम मुसाफिरत शान रबी ख़तर भी फरमा। ऊ मरदम हाई मजलूमी की इमरोज़ दर अफ़गानिस्तान दर सेल अज़ बैन रफ्तन हलाक शुदन खुदाया उनहारा बे शुहदाए करबला महशूर भी फरमा। बाज़ मानदगान शान र सब्र जमील इनायत भी फरमा। उन्हाई की औलाद नदर औलाद नरीना सालिहा इनायत भी फरमा। बर मोहम्मद वाली बैत मोहम्मद सलावत बराए तमाम गुज़श्तगान अमवात शुहदा रहिमल्लाहु मन यक़रउल फ़ातिहा मअल इख़लास वस्सलावत। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।